هفته چک بعد صادر کنین، یه درخواستم از ترابری دادن. یکی از ماشینام تصادف کرده، بعد ببرن تعمیرگاه. در ضمن آقا ناصرم تماس گرفتن، گفتن دیر میان. اگه میشه شما دستور بدین. بله. کی؟ تو الان کجایی؟ سلام بابا. شناسنامه. چی؟ شناسنامه عطف رو بده. این رایش نیست مهدی. رایش چیه بابا؟ با این آقا ازدواج کنه خوبه؟ اونم خوب نیست، ولی تو با این کارات نمیتونی جلوی اونو بگیری. بدتر داری جریش میکنی. نگرانشم بابا. خواهرم حیفم میاد. رامین یادتونه؟ رامین؟ هم دانشکده این بود، اعتیاد داشت. انداختمش توی اتاق، در روش قفل کردم. دو ماه به این فوش میداد، الان یه کلینیک داره. هر بار میبینی میگه همه زندگی و مدیونت من. اون اعتیاده. اینم اعتیاده بابا. هیچ فرقی نمیکنه، عاطفه اصلا روانش به هم ریخته، احتیاج به درمان داره. خدا نکنه یه شیوه غلط به آدم جواب بده. اون وقت آدم وهم برش میداره که راه درست همینه. شناسنامه. چشم. برو دنبال فاطمه. یکی هم به فکر خودت باش. حالا بهتر شد، میرم دنبالش. آقا اونجا ناش از اون پشته. خیلی خوب، تو همینجا باش. بچه این کارا برای چیه؟ شما قرار بود با هم رفیق باشین. چی گردنشو گرفتی؟ گردنشو ملکو تکون بخوری سرشو میبارم. چرت میگه به حرفش گوش نده، جرأت این حرفا رو نداره. خفشو. مشکلتون چیه؟ بگیم میشینیم حلش کنیم. مشکل ما فقط یه جور حل میشه. چه جوری؟ اون پولی که تو کلانتری بهمون دادی پول دوا درمونمون شد. ما الان مشکلمون فقط با 10 میلیون پول نقل میشه. یه قرون به این لاشخورا نمیدی. من کلان که همچین پول نقدی همرام نیست. پس باید قیدشو بزنی. شکل این حرف رو نیستی. برش کن. کجا؟ برش
انتخاب کرده؟ من جوجه کباب میخورم. تو چی؟ منم هم همون سه تا جوجه کباب. خیلی کارت درسته، اصلا فکر نمیکردم اینقدر دست پنجه فرزی داشته باشی. منم فکر نمیکردم تو اینقدر پخم باشی. چطوری گذاشتی اونطوری خفتت بندازم؟ آفل گیرم کردن نامردا. اون یکی گنده رو که دیدم فهمیدم قضیه چیه، دست انداختم تیزی رو بکشم بیرون، اون یکی از پشت گذاشت تو سرم. ببین ببین آقا چه جوری حرف میزنه، این حرف زدنش منو کشته به خدا. چاقو هم گذاشته تو جیبش. چیکار کنم؟ با سنجاق قفلی بکنم تو جیبم؟ بشور دستمال تو بشور بشور. با سختی یه لغمه نون گیر میارم میبرم خونه، اما مگه این میذاره با دل خوشت گلمون پایین بره؟ نمیدونم چی کار کنم، به خدا خسته شدم. درست میشه. چجوری؟ کی؟ درست میشه. هر روز دعوا، هر روز کلانتری، هر روز زندان. به خدا میترسم یا بکشنش یا این بزنه یکی رو بکشه و بگیرن دارش بزنه. نمیدونی چی بچه بلده چموشی شده؟ چرا میدونم. ببخشی ما. آره خوب. شما جنس خودتون بهتر میشناسید. آقا میشه اینو با خودتون ببرید؟ ما رو خلاص کنید. کجا ببرم؟ پیش خودتون. من دیگه از عهدش بر نمیام. یک دو روز صبر کن. بذار فکر کنم. بعد بهم زنگ بزن بهت میگم. آخ اون چاقو رو ازش بگیرید. ماس موسکت بدینم. ماس موسک چیه؟ چاقو. میخوای چیکار؟ بدونم. بی خود شلوغش میکنم، اصلا چیزیش نیست. کجایی؟ زود بیا دیگه. اومده. خدافظ. آی چه دکتر نمیاد بعد. بفرمایید نهار. عاطف خانم شرمنده قبل از دستور شما شروع کردم و کار دارم باید برم. نوش جونتون. برو بقیه رو بیار. ماما پاشو شما هم بیا بریم، بذار قضا از گلوی ما هم بره پایین. من اصلا باهاش حرفی ندارم. خب باهاش حرف نزن، فقط قضا بخور. دارم قرآن میخونم، جلوی نور رو گرفتی، برو اونور. امیر کو
قضاشو خورده خوابیده. دست درست ماشالله ماشالله، معلومه دستپخت عاطفه خانم ها. از کجا فهمیدی؟ چون اگه دستپخت تو بود یا نمک نداشت یا روغن نداشت یا طعم نداشت. البته واسه اینکه مضر نباشه ها. اتفاقا منم به خاطر بابا نمک و فلفلش رو کم ریختم. ایشالله تشریف آوردین تهران، من براتون یه غذایی دو... ایشالله ایشالله. ببخش که داجه خواه، من اگر اجازه بدید دیگه مرخص بشم مادم ببینم اتون که خدا رو شکر سر حالید. با اجازتون خداحافظ. خداحافظ خداحافظ. من برم دیگه. شب دیر نیایا. چشم. فقط حاجه آقا تازه از بیمارستان اومده پیششون باشی بهتره. تا دمی در همراهیتون میکنم. راضی به زحمت نیستم باش خانم. خوشمزه است؟ از کی تا حالا بابا تو شکمو شناخته که فکر کردی با غذا میشه دلشو به دست آورد؟ دل پدر مادر مثل دریاست، خیلی زود بچه هاشونو میبخشن. چون دل پدر و مادر دریاست به خودت این جرأت رو دادی که بی‌پروا بشی؟ دل پدر و مادر دریاست در مقابل ظلمی که بچه ها به اونا میکنن. برای ظلمی که به بچه‌شون میشه دلشون درست مثل یک پرنده است. حالا این ظلم رو چه کس دیگه به بچه‌شون بکنه یا خود بچه به خودش؟ فکر کنم فاطمه است. من برم در رو وا کنم. عزیزه جان شما چرا زحمت کشتی خانم؟ تیکه میندازی؟ تا تو باشی از پاک زنگ نزنی دوست قدیمی تو بشوری. من هنوزم پای حرفام هستم. این حرفای تو نیست، این حرفای اون مهدی دیوونه است که تو سر تو کرده. فهمیدی تو اتاق منو زندانی کرد؟ فهمیدی هیچی بهش نگفتی؟ بعد بهش میگم شوهر زلیله بهش بر میخوره. دلت هم بخواد از دوست داشتن زیاده. دوست داشتن بخور تو سرش. آسیاب به نوبت فاطمه خانم. نوبت تو هم میشه. وقتی سر تو هم همین بله ها رو آورد منم میام همین نارو بهت میگم. من اگه میدونستم آقا اینقدر غیرتیه زودتر شوهر میکردم. حالا میخوای چی کار کنی عاطفه؟ فعلا که دارم یکم خودشیرینی میکنم تا ببینم چی میشه. نره اینا رو بذاری کف دست مهدی ها. مگه از جونم سیر شدم؟ میشه سفره رو تو دستمال بکشی؟ هر چقدرم بخوام خود شیرینی کنم این یه کارو نمیتونم. خیلی عدد زیاد شده، انگار خارج بودی به جای تهران. فهمیده بابا میخواست بهم رشوه بده؟ چی؟ گفت با یکی از دوستاش حرف زده برام بورس تحصیلی بگیره. وای عاطفه چه عالی، تو هم که قبول که معلومه کردی، همیشه حسرتشو داشتی. قبول نکردم. چی؟ بورس بشه دردم میخوره. من میام بر میزنم. زن محسنیان بشم میتونم برم کل اروپا رو بچرخم. اونم مثل شاهزاده ها، نه مثل این دانشجوی کول پشتی بدوش. خسته نباشی قربون دست. بذار کمک. نه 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 مامان جون دست نزنی. قربون شکلت برم. خسته شدی آخه. میگم نرگس اوضاعت با اسماعیل خوبه؟ چطور؟ آخه یه جورای تیپش عوض شده. شلوار لی، زنجیر طلا. میگم تو چطوری اینا رو هندل میکنی؟ خدا نرگم اده زنجیر گردنش بود؟ بابام دید؟ خب بچه من رفتم، کاری نداریم؟ به سلامت. مهدی رو راضی کن واسه زنونم فیلم بردار بگیره. کنسلش کردم. چرا؟
شد اصلا تاریخ عروسیمون رو عقب بندازیم. تا تکلیف عاطفه معلوم نشه مهدی تعطیله. دیوونه بازی مهدی چه ربطی به من نداره. ربطی نداره که نشد حرف. هفته دیگه عقدمونه. اصلا مهدی حواسش نیست. من نمیدونم باید چی کار کنم. میبینی نرگس خانوم؟ به جای اینکه بیایی دم گوش من وزوز کنی، برو داداشتو تربیت کن. عاطفه واقعا از دست دل خورم. اصلا فکر نمیکردم اینقدر خودخواه باشی. خوبه دیگه، نوبت من که میرسه همه عاشق و معشوقن، همه زندگی ها بی نقصن. من باید بیام از شماها یاد بگیرم. از تو مهدی که قرار روی یه زیلو تو خونه اجاره زندگیتون رو شروع کنین، تا تو اسماعیل. نوبت شما هم که میشه میشین کبک، سرتون رو میکنین زیر یه متر برف، بیرونم نمیاین. آخه اینم شد زندگی خودتون رو مسخره کردین؟ زورت به مهدی نمیرسه، لطفاً دق و دلش رو سر من خالی نکن. سلام نادر، خوبی؟ یه لحظه. این واقعاً عاطفه خودمونه؟ الو نادر، یه دقیقه گوشی رو نگه دار، برم تو حیاط رو هر طرف بزنم. فاطمه کجاست؟ تو اتاق منه، برو کنار. کجا میخوای بریم؟ به تو چه گیری کردم ها؟ تلفن میخوای حرف بزنی، برگرد تو اتاقت. عجب گیری کردم ها، میخوام برم تو حیاط یکم هوا بخورم. به تو ربطی داره؟ تو برو به مشکلات خودت برس که زنت داره از دستت خون گریه میکنه. برو کنار. اس وین هاری که من دارم هر چی باشه خوب نیست. میدونم، همش تقصیر منه. آخه تو خودت نمیخوای هیچ کاری بکنی؟ حالا من به درک، کارای شرکت مونده رو زمین. اینا خیلی گیرن، باورت نمیشه. بابام که در حال سکته است، نمیشه یک کلمه باهاش حرف زد. مامانم هم که تا من میمونه روشو میکنه اونور. این وسط نرگس خواهرم شده اخلاق در خانواده. هر یه صد یه بار میاد نصیحت میکنه میره. مهدی هم که بدتر از همه. مهدی هنوز اذیتت میکنه؟ اذیت کار یه دقیقشه، شده عین لومپنا. از دستش یه لحظه هم آسایش ندارم. نمیدونم این چه دکتریه که محض رضای خدا یه بارم پیجش نمیکنه. اگه نبود یه دقیقه هم اینجا نمیموندم. اونم بالاخره کوتاه میاد. مهدی کوتاه بیاد؟ بدتر از من یه قدیه که نگو. شناسنامت چی شد؟ امروز رفتم برادرم نشد. امیدم به اخکونه هفته دیگه است. اینا سرشون گرم شه بتونم یه حرکتی بکنم. یه هفته دیگه؟ عجب داستانی شده. مگر اینکه این مهدی برگرده درمونگاه. ببین عاطفه، بازم دارم بهت میگم، من نمیخوام تو با خانوادت در بیفتی. اگه بگم دلم برات هزار تا تنگه، باور میکنی؟ نه، چطوری توقع داری باور کنم؟ خیلی بی‌معرفتی. شوخی کردم، دلخور نشو. از منتظر تماس دارم. باشه، خداحافظ. خداحافظ. چنده؟ دوازده رو هفت. خیلی خوبه. عالی. با مراقب باش، فشارت همینطوری بمونه دیگه. بریم. من لباسم عوض کنم بعد بریم. میری درمونگاه؟ بله، با اجازت. با اجازه آقا جون. خداحافظ. خداحافظ. به سلامت. خداحافظ.
شما دیگه چرا؟ بابا دلخور باشه میفهمم. از یه خانواده سنتیه. اینطوری بزرگ شده. اینجوری دیگه اصلا نمیتونه فکر کنه. ولی شما که آلمان بزرگ شدین چرا؟ منو باش که فکر میکردم شما پشت من باشی. منو درک کنی. لاغر هر دومون یه درد مشترک داشتی. خانواده شما هم مخالف ازدواجتون بودن. ولی شما به خاطر بابا قید همه رو زدین. عوض شدین. بعد آخرش هم معلوم شد اونا اشتباه میکردن. واقعا دیگه نمیتونم تعامل کنم. کاری که شما دارین با من میکنین آدم با دیوار نمیکنه. خوب خودتون هم جوان بودین مثل من بودین. اگه نبودین میخواستین با من چیکار کنی؟ دروغ میگم. دروغ میگم بگین دروغ میگی. به خاطر کارهایی که کردی اصلا نمیخواستم باهات حرف بزنم. بعد از اینم دیگه هیچ حرفی باهات ندارم. خیلی ممنون. دستتون درد نکنه. عاطفه، پدرت مریضه. قلبش مشکل داره. انقدر این اداها رو جلوش در نیار. هر یه لقمه ای که میدی دستش مثل زهریه که تو حلقش میریزی. اینو بفهم. شما خواستم این خانم مرخص کنی. مرزی تشنجو که نمیتونم مرخص کنم. تشنجو چی؟ اصلا مشکلی نداره. ضربانش درسته، فشار خونش درسته. برام چیزش نیست، آخه برای چی باید نگرش دارم؟ سلام اشرف خان. سلام. شما مشکل خاصی ندارید، میتونید تشریف ببرید. سر صبحی هم همینو بهم گفتن، یهو تشنج کردم. شما سابقه همچین چیزی رو داشتین؟ نه. پدرتون، مادرتون، کسی تو خانوادهتون مبتلا به تشنج بوده؟ نه. خب دیگه متاسفانه اینجا کاری از اسما براتون بر نمیاد. جای درمانگاهه. شما رو باید یه متخصص ببینم. براتون آدرس یه متخصص مغز اعصاب می‌نویسم، از دوستانمه. تو شیرازم هستن. می‌تونید بهشون مراجعه کنید. خانم صالح آبادی. کی میخوای باهاش حرف نزنی؟ تا وقتی که تکلیفش با خودش معلوم شه. تو هم داری همون کاری رو میکنی که پدر مادرت با خودت کردن. به نظر تو کار من عاطفه شکل همه؟ نظر من و تو مهم نیست. مهم اینه که اون دختر ماست. میترسم یکم دیگه بهش سخت بگیریم، از دستش بدیم. تو فکر میکنی از دستش ندادی؟ یه وقتی تو دانشگاه یه مرد دیدم، یه مرد که با همه فرق داشت،
اخلاقش، رفتارش، شخصیتش، من عاشقش شدم. به خاطرش حجاب گذاشتم. اونم کجا؟ تو آلمان. خانوادم تردم کردن. ولی من میدونستم کار درستو میکنم. از کجا میدونستی؟ من هر کاری رو کردم قبول داشتم. ولی عاطفه هیچ دلیلی نداره. از کجا میدونی؟ برای اینکه همه‌شو از ما پنهون کرده. برای اینکه وقتی یه کاری رو یواشکی میکنی یعنی هیچ دلیلی براش نداری. مثل گناه که شرطش خفاست. دو تا بشقاب هم همینی خیلی هم من بله اجازه هست؟ گفتم امشب دو نفری شام بخوریم مثل قبلا مگه ما قدیما دو نفری غذا میخوردیم قدیما دور هم بودیم ولی شاد بودیم الانم دور هم هستیم ولی شاد نیستیم اینجوری غذا خوردم واسه دستگاه گوارش شدم خوب نیست یا محمد رضا رو میشناسی؟ محمد رضا دوستم دکتره این چند وقت پیش داشت راجب تو میپرسید من برگشت شیراز تهران بود بچه خوبی هم هست شرایط خوبی هم داره یکی هم از دست من ناراحته بالاخره به رفیق 20 سال همه دیگه ببینم تو داری برای من شوهر پیدا میکنی؟ نه فقط گفتم اینم گزینه بعدی نیست اگه بخوای میتونیم بگیم بیان ببینیشون اگه داداشم نبودی اگه مطمئن نبودم که فکر میکنی داری خیرمو میخوای با این حرفی که زدی دیگه تا آخر عمر اسمتو نمی آوردم چرا چی گفتم بگیم من میخوام با محسنی ها ازدواج کنم از هر دری میخوام با تو وارد بشم خودت نمیخوای فقط مطمئنم بابا راضی میشه آخرش قبول میکنم حالا میبینی اگه قبول نکرد چیم؟ اگه نکرد آره اگه قبول نکرد چیکار میکنی؟ خودم میکشم باشه از تو فکرش باش چون بابا قبول نمی کن شاید بخیر
سلام. سلام. از کی بیداری؟ از اون تا حالا بیدارم. مهدی کجاست؟ در مونگا. عاطفه بیداره؟ نمیتونم، تا حالا باید بیدار شده باشه. کارش داری؟ خودم میرم میبینمش. عاطفه؟ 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 عاطفه؟